واسه این دوایی من الان کار نمی‌کنم، الان برو پول می‌خواد. چی؟ سیگار رو یه ساعت دیگه کار نکنم باید انتظام بتونم هست. الو؟ الو؟ وقت یاد داری که زنگ میزنی وقت نداری. چی داری بگذاری؟ رضا باید بگه رضا بیه
sohbet oldu. کاری نداره چرا نه بس نه وزیلی ها ما خیلی از بودیم که امشب داویدای توی کنه نه در واقعی بود همه شال شد
Jangan bosan.